السلام علیکم دوستان عزیز. نام من عبدالله، هم مؤسسی عیان، الف و سومانتجه هستم. میخواهم با قصه آنی که در ما در بریتانیا کبیر اولین مزاج خود را خدمت رسانی کردیم شروع کنم. یک چند سال پیش برمیگردیم. سال 2023 ما با شریکانم فریلنس و زورشا و دسته‌مان نیت کردیم که در بریتانیا کبیر فعالیت خود را آغاز میکنیم و اکثریت به ما میگفتند که در این کشور رقابت بسیار وزنین است و آنجا رفتن شما معنا ندارد. اما ما یک مقصد مهمی دراز مدت داریم، یعنی بنیاد کردن بهترین بانک تکنولوژی اسلامی و در بریتانیا کبیر قانونگذاری و اجازت برای بانکداری اسلامی نسبت به اکثریت دیگر دولت ها خیلی رشد کرده است و برای ما این نشانه مهمترین بود. خب و البته این یک راه خیلی دراز طولانی است و در اول باید با یک خدمت رسانی ساده شروع کنیم و برای آغاز خلاصه کردیم که در اول ما به راننده های اوبر، بولت و دیگر نمود تاکسی کمک میکنیم که آنها به خود ماشین برقی خریداری کرده توانند، برای که در لندن قانونگذاری طلب میکند، خصوصا در شهر لندن، که چنین راننده ها تنها ماشین برقی داشته باشند و این ماشین ها خیلی گران هستند و برای اکثریت مبلغ گذاری لازم است که آنها توانند این ماشین را خریداری کنند. ما برای این محصولات اسلامی اجاره و اقتناء را، یعنی اجاره و بعداً فروش را انتخاب کردیم و تا این دم از روی تحلیل های ما اجاره و اقتناء را در بریتانیا کبیر کسی پیشنهاد نکرده بود و نامعینی ها زیاد بودند که آیا این را وارد کردن می شود یا نه. در این مرحله ما همگی 3 نفر بودیم و برای خراجات را کم کردن من در لندن از یک کتابخانه کار میکردم و زرینه و جانی بیگ در دوشنبه یک اتاق خرده داشتند در الف. هر دویشان از شماره بهترین متخصصان آیتی هستند و بیشتر در الف یک جای چندین برنامه‌های مشکل را وارد کرده بودند. در عیان نیز حالا از پیش خیلی کار بود. رشد پلتفرم تکنولوژی، آماده کردن شرطنامه‌ها، جلب مبلغ‌گذاران و مزاجان، خیلی فعالیت و مهنت زیاد لازم بود. نقشه های دقیق 1 و 2 هفته نمی‌کردیم، اما زود آنها را عوض می‌کردیم برای آنکه هر روز یک معلومات نوی پیدا می‌شد. هر روز با جانبه و زرینه هماهنگسازی می‌کردیم، سینکرونیزاسیون می‌کردیم تا که رهبوم نزنیم و تا که تمرکزی فوکوسی دسته را گم نکنیم. دیر نگذشته باز یک نفری خیلی مهم فرقت، یکمین خط کننده آکسفورد از ترکمنستان و دسته‌مان در لندن پیوست شد. با کوورکینگ گذشتیم و در آنجا 2 میز گرفتیم. البته بازار این کشور از بازار منطقه ما خیلی فرق می‌کند. مشکلی های نو به نو زیاد پیدا می‌شدند. مثلا برای شرکت های جوان در بریتانیا کبیر کشادن صورت حساب آسان نیست و چندین مرتبه با ما صورت حساب نکشادند، اما ما اصرار کردیم و نهایت توانستیم در چندین بانک های کلان صورت حساب خودمان را کشاییم. همین طریق راهی که انتخاب میکردیم محکم میشد، اما بعد از چندی باز یک راه نوی پیدا میشد. اما خیلی زیاد مهنت میکرد و نوابسته از تمام پست و بلندی ها، متحدی و استادگری دسته‌مان به این راه یک روحیه بلند، یک کیفیت خاصه میبخشید. بعضا شوخی کرده میگفتیم که ما اگر از یگان چیزی ساده تر شروع میکردیم که ها الکی صاحبکاری همون پیش رفته بود. خیلی مثال در بریتانیا کبیر چی بسیار از باران بسیار اگر که با فروش چترها مشغول میشدیم شاید که الکی کیها خیلی کار پیش رفته بود، اما البته باز به فکر خودمون برمیگشتیم و درک میکردیم که ما باید از کاری شروع کنیم که دیگران حالا نکرده ایستادند. چتر گفتم تاجیکستانی آفتابیامون خیلی یاد کردم، گرچه به فکرم این زمستان خیلی خنک اومد. احتیاط کنید دوستان عزیز. خب خلاصه ما هدف کردیم که تا 15 دکبر باید عملیاتمون شروع کنیم. سنه رو در لوحه‌مون در دسکمون نوشتیم و هر روز را حساب میکردیم، اما مشکلی های نو به نو پیدا میشدند و ما در آن سنه آماده نشدیم. با روز دیگری را هدف گذاشتیم، اما باز مشکلی های برآمدند که ما انتظار نبودیمشان. آن روز هم گذشت و باز هم ما آماده نبودیم. نهایت در آخر ماه ینوری سال 2024 بعد از
چندین ماهی طولانی مهنت شب و روزانه پلتفرم ما آماده شد و ما او را به میزا جان پیشنهاد کردیم و خوشبختانه میزا جان پیوست شدن را شروع کردند و ما با یک چند نفر خیلی عجیب پیشنهاد شدیم. یکمین میزا جان هیچ وقت فراموش نمیکنم. یک نفری بودند که 46 ساله میخواستند برایشان ماشین برقی خریداری کنیم تا توانند کارشون همچنین راننده اوبر دوام داده توانند. و روزی شنبه بود، ساعت 4:30 بیگاه تمامی مریلا را اون کس آنلاین گذاشتند. آخران حجت مانده بود. آخران حجت برای جنبه شدن همین عملیات. میزا جان حجت را روان کرد. این حجت در شکل بود که ما انتظار نبودیم و در شکل بود که برای تمامی فعالیت ما خوف عملیاتی داشت و در اصل تمامی دیگر اکثریت دیگر میزا جان نیز عیناً همین گونه حجت داشتند. وقتی ما با متخصصان صحبت کردیم گفتند نمیشود. از سرمون آبی خنک ریخت. اینقدر مهنتی که ما کرده بودیم اما بیهوده میشد و باز یک راه دیگر، باز یک دری دیگر برای آن پوشیده شده ایستاده بود. خیلی استرس شدیم اما اصرار کردیم. با جوابای اولی قانع نگشتیم. جستجوی دقیقتر و عمیقتر کردیم و نهایت بعد از چند روزی صحبت و تحلیل نهایت توانستیم فکری متخصصان را عوض کنیم و از آنها جوابی مثبت گیریم. همینطور بالاخره میزا جان خیرت انتظار شدند. بالاخره سنه 1 فوریه ما یکمین میزاج خود را در بریتانیا کبیر خدمت رسانی کردیم. شرطنامه را فاصله امضا کردیم اما من میخواستم رفته از پیش میزاجم را آغوش کنم و همین طور هم کردم. هر وقت که این رسم را کسی ببیند میگه تو در اینجا از میزاجتان هم دیده شادتر هستی. البته در قدر خرسند بودم که از خرسندی در کتم نمی‌گنجیدم. واقعا میزاجمون واقعا یک نفری نیک، یک نفری پرتقوای بودند. ما را پیش از گرفتن خدمت رسانی خیلی پرسپاس کرده بودند که مطمئن باشند که و تمامی آن پرینسیپ ها جوابگو است و کم مطمئن هم بودند و بعدا عملیات جنبست کردیم و عجیب یک تجربه بود برایمان. I'm very happy with this. Yes, good. I appreciate you. Thank you so much. I am capital. Thank you. I think I also across my other friends to come to you. Thank you so much. Thank you. امروز ملکه ایان زیاد از $7 میلیون برای صاحبکاران و کارخانه‌ها در بریتانیا کبیر مبلغ گذاری کرده است. تمامی روندمان آنلاین است، تکنولوژی است و به نزدیکی از یک اینوستری بین‌المللی با $30 میلیون جلب کردیم سرمایه ایلاوگی برای فعالیت خود را وسیع کردند و بعد از ما حتی بعضی از شرکت‌های محلی نیز اجاره و اختیار را پیشنهاد کردن را شروع کردند که این هم یک نشانه عجیب است. شکر خدا درباره ما معلومات در بازار پخش شده ایستاده است و درخواست‌ها زیاد شده ایستاده‌اند که ما امروز تنها 30% مراجعات‌ها را تصدیق کرده ایستاده‌ایم. و از همه مهم خوشبختانه میزا جانمان کاری دسته‌مان را صفت خدمت رسانی‌مان را بهای بلند می‌دهند. ما در ایان امروز 15 نفریم و شکر پروردگار همین طور و ما یک گروه خرد از آسیای مرکزی نصیب گشت که یک تغییرات خرد در ساحه بانکداری اسلامی بریتانیا کبیر وارد کنیم. بعد از چند ماه ما باز خدمت رسانی دوممان را شروع کردیم. نصیحه برای بهبودی خانه ایام پی نامش کردیم. آنم اکنون شکر خدا با سرعتی بلند رشد یافته ایستاده است. در این بین از دور فعالیت الیف عزیز را نیز تعقیب می‌کردم. آن هم هر روز با نامعینی‌های زیاد روبرو می‌شود، اما شکر خدا الیف نیز با سرعت عجایب رشد یافته ایستاده است. در 3 دولت زیاده از 1400 همکار و 4 میلیون مزاج داریم. خب پس در جهانی پر از نامعینی چطور به هدف‌های خود برسیم؟ فکر بنده صاحبکاری این مانندی در جنگل پیرهی داشتن است. با دسته اتان قدم به قدم از آن جنگل گذشته ایستاده اید
اما راه ناعیان است و بعضا راه بسته می شود و راه نو می جوید. با راه رفته ایستادید که کسی حالا نرفته است. پس در چنین محیط چی مهم است؟ برای بنده 4 درس اساسی اینهایند. یکم، انتخابی آدمانی که شما را احاطه میکنند. چی در زندگی و چی در صاحبکاری، هر یکی ما میانه آن نفرانیم که ما را احاطه میکنند. اکثریت وقت فرق بین موفقیت و ناکامی، خوشبختی و بدبختی در آن است که با کی به راه میبرید. در انتخاب این نفران خیلی با دقت باشید. وقتی زیاد صرف کنید. یک نویسنده معروف میگوید که اول در اتوبوس نفرانی بهترین را جمع آورید، بعد یک جای کجا رفتن را انتخاب میکنید. دوم، در نزد خود مقصدی بزرگ گذاشتن. مقصدی که بالاتر از ما و شما است. مقصد مالیوی نه. مقصدهای مالیوی هیچگاه دل را قانع نمیکنند. مقصد گذاشتن مهم است که زندگی را برای دیگران بهتر کنند. چون این مقصدها به زندگی ما معنا میبخشند. چطوری که یک نفری گفته است If you have something in your life worth dying for, your life is worth living. ما مطمئنیم که بنیادی بانک تکنولوژی و اسلامی جهانی که تجارت رقمی را دستگیری میکند برای بهبودی سطح نیک و احوالی خیلی مهم است. این راه سالها را میگیرد، اما نیت ما اگر خداوند لایق داند بنیاد کردن این چیزی است که 100 سالهای آینده وقتی که ما را کیها فراموش کردند یک تشکیلات ساخته باشیم که به مردم خدمت کنند. سوم، یک مشکلی واقعی را حل کردن و از قدم‌های خرد شروع کردن مهم است. پیش از جهیدن به بازار کلان مشکلی واقعی را پیدا کردن و حل عادی ترین شروع کردن مهم است. این را عادتاً MVP میگن، Minimum Viable Product. و چهارم و از همه مهم، ارزش‌ها و فرهنگ شما. دنیا پر از تغییرات است، هر روزی عوض می‌شود، اما ارزش‌ها دائمی اند. راست قولی، نیت نیک، مهنت دوستی، خاکساری، ایستادگری، متحدی، این چیزها هستند که در فرهنگ مردم ما ارزش خیلی بلند دارند، جای خیلی بلند دارند. اینها کمک میکنند که از نامعینی‌ها شکسته نشویم و با هر یک غلطیدن باز به پای خود راست خیزیم و راهمان را دوام دهیم. خلاصه دوستان، در نظر بنده مشکل ترین چیز در صاحبکاری این همان نامعینی است و در برابر این نامعینی قسم جدا نشونده صاحبکاری است. اگر به این راه دوستان برای مقصدهای عالی برآمده باشیم، با نفرانی باشیم که از ما بهترند و اگر متحد باشیم مهنت دوستی و ایستادگری کنیم، پس نامعینی ها را پس سر کردن و رسیدن به هدفهایمان خدا نصیب کرده باشد خیلی آسان تر است. تشکر برای وقتتان.